درود، وقتتون بخیر و خوش برگشتید به چنل خودتون. من حنا هستم، تاروت ریدر شما، و رسیدیم به نیم سال دوم. بریم با هم داشته باشیم فال ماهانه و پیشگویی ماهانه مهر رو برای هر 12 ماه. اما این ویدیو مخصوص متولدین مرداد عزیز هست. قبل از هر اتفاقی سابسکرایب چنل و لایک ویدیو رو انجام بدید تا اینکه انرژی خوب خودتون توی فالهای خودتون جای بگیرن. و اگر دوست دارید اولین کسی باشید که از ویدیوها استفاده میکنید، زنگوله رو هم روشن کنید. بریم به سراغ بر زدن برگه ها برای شما عزیزان و مهربانان مردادی، تا اینکه با هم ببینیم در این برج چه چیزهای انتظار شما رو میکشه از گذشته به حال و آینده این برج، و البته برگه از شانس و کارتی از اخطار و یا چالش برای شما که بازگو میکنم. و در نهایت از برگه های اوراکل ما هم پیشنهادات رو برای شما مهربانانم خواهم گفت. اما بریم به سراغ فال شما مردادی های عزیز برای این مهر پیش رو. اول هم فال رو شروع بکنیم از اونجایی که برای ما میگه چه چیزهایی هست مربوط به گذشته که هنوز و همچنان میتونه در این ماه تاثیرگذار باشه. اولا اخبار خوبی رو میبینیم که مربوط به بسته شدن قراردادها، قبول شدن در یک محیط، تایید شدن یک نظر. حتی اگر به دنبال این بودید که در یک مصاحبه کاری ببینید انتخاب میشید، در یک پروسه تحصیلی بدونید قبول میشید، و اگر در مورد یک معامله‌ای توقفی داشته ظرف 4 هفته گذشته، یا برای بسته شدن معامله از برج چهارم یعنی پایان کنسر و پایان تیر ماه توقفی وجود داشته، بالاخره به جریان افتادن اون رو هم در این برگه میبینیم. این دو کارت نشون دهنده فردی هست که شاید شما رو خیلی زود قضاوت کرد، خیلی زود در مورد شما تصمیم گرفت، اما این آدم برمیگرده برای جبران بزرگی. اینجا حتما به شما گوش زد کرده که برای حضور این فرد خیلی، برای اینکه حالا مثلا بهش بگید نه من تو رو دیگه نمیخوام، خیلی عجله نکنید. این جبرانی که میخواد برای شما انجام بده یک جبرانی هست که میارزه. کاری که میخواد براتون، یا این دوست هست برمیگرده، یا این فرد احساسی هست حضور دوباره ای داره. این جبران چیز خوبیه. همون اول تخس بازی در نیارید، به خاطر اینکه به نفع خود شما میتونه باشه. یک سری جلسات کاری رو میبینیم که رسیدن به اون خیلی سر تایم مهم هست. جلسات و یا دوره همی ها یا میهمانی ها، یا میتونه یک محیطی باشه چه جدی هست چه خانوادگی هست. به هر حال رسیدن شما سر موعد خیلی مهمه. پس بدونید ممکنه جمع‌های زیادی در این برج برید. برای همین هست که در همین ابتدا برای شما گفته اگر از قبل مدتی هست به خودتون نرسیدید، مثلا اگر میخواستید آرایش برید، خودتون رو جیگول کنید، خودتون رو ناز کنید و خودتون رو قشنگ کنید، یا رسیدگی به لباستون، به خریدی برای خودتون داشته باشید، شاید الان زمان خوبی هست. چون در این برج در محیط‌های مهمی هستید. حالا جلسات کاری هست، میهمانی هایی هست. خیلی مهمه که خوشپوش باشید و رسیدگی کافی به خودتون داشته باشید، چون نظر دیگران رو خیلی راحت‌تر میتونید برای حرفاتون به سمت خودتون جلب و جذب کنید. اما در مورد تعویق و تأخیری که شاید از پایان بهار، یعنی از اتمام فصل یکم اتفاق افتاده بود و این تأخیر برای تحویل یک پروژه بود، برای یک مالی بود که باید به دست شما میرسید، برای یک ملکی بود که باید تعیین تکلیف میشد، و برای شاید یک ساخت و سازی بود که یا متوقف شده بود یا اینکه باید جریاناتش یک تعیین تکلیفی میداشت ولی هنوز معین نشد. حتی اگر یک جریان خانوادگی پولی هست، یعنی اینکه اگر مثلا خانواده شما پولشون رو یا ملکشون رو درگیر کرده بودن یه جایی و نمیشد از سندش استفاده ای کرد، نه اصلا معین بود تکلیفش چی هست، تعیین تکلیف اون با توجه به تعویق و تأخیر طولانی که از پایان بهار بود ولی الان و در این برج میتونه انجام بشه. پس گرفتن چیزی رو میبینیم. اگر شما از بهار تا به الان پولی رو گم کردید، وسیله‌ای رو جا گذاشتید، یا مثلا یک چیز با ارزش رو از دست دادید، به نوع دیگر قرار هست به دست شما برگرده. چون برگشت چیزی که یک بار شما رو دیسپوینت و ناامید کرد ولی از جای دیگری، اما از سمت کائنات برای شما مهربانان هم دیده شده. یک سری مسافرت هم ممکنه انجام بشن که شاید دفعه قبلی به خاطر یک اتفاق خیلی زود برگشتید از اون سفر، پس دوباره در مسافرت بودن ها، دوباره گردش رو شروع کردن، یا فرصت دوباره برای ورزش هست، هایکینگ هست، کوهنوردی هست، پیاده روی هست. منظور چیزایی هستن که شما دوستشون دارید، عشق می‌ورزید به طبیعت، فرصتش نبوده ولی خب قرار هست از این برج دوباره انجام بشن. اما بریم به سراغ برگه هایی که مربوط به میانه این برج هستن. تم اصلی و زمان حال هستن، یا میتونن نشون دهنده وعده اکنون و الان باشن.
اول از همه حکم قانونی رو می‌بینیم که میتونه برای شما خیلی ناگهانی باشه، ولی خب به نفعتون هست. برای شما میتونه یک چیز مثبتی باشه. این حکم قانونی در مورد گرفتن یک مدرکی هست، یک حکمی هست، قضایی هست. حتی اگر شما رو گیر انداخته بود از 11 هفته قبلی، ولی قرار هست تموم بشه و این خبر خوب باعث میشه که اولا این مدرکی رو به دست بیارید، دوما یه کاری رو بتونید شروع کنید. مثلا این مجوزی هست، یه گواهینامه‌ای هست، تمدید یک مدرک و ورقی هست که میتونید برای خودتون این تمدید رو داشته باشید. اما در کل یکی از برگه‌هایی هست که خبرهای خوب رو نشون داده. این دوتا کار در کنار هم این هستن: اگر یک عمل جراحی، یک پروسیجر پزشکی نتونستید اون رو انجام بدید به هر دلیلی، حالا به خاطر پزشک بود که نبود تغییر کرد، به خاطر جواب آزمایشات بود، به خاطر یک مریضی عجیب و غریب ناگهانی بود، ناخوش بودید و این عمل انجام نشد، انجام شدن این عمل را از میانه این برج برای شما ممکن و یا انجام شدنی میبینیم. و چون کارتی که هست که نشون داده التیام و سلامت هست، پس عمل جراحی یا یک محیط پزشکی، یک کار پزشکی که باعث سلامتی میشه، باعث بهبود میشه، باعث که اتفاق خوب میشه و حس و حال بهتری رو میتونید داشته باشید. وسط این برج که اتفاق دیگری هم هست. در یک جمع دوستانه‌ای که شاید در این جمع دوستانه خیلی از آدم‌های دیگر رو هم نشناسید، یک سری آدم تازه وارد وجود دارن. یکی از اونها که یا جزء متولدین تابستان یا تحت تاثیر وعده باد و آب هست، برای شما یک پیشنهاد احساسی رو خواهد داشت. یعنی شخصیتی که کلا جزء متولدین فصل دوم تابستان هست، یا میتونه تحت تاثیر انتهای مهر تا انتهای آبان، یا حتی جزء متولدین انتهای بهمن تا انتهای اسفند باشه. به عنوان یک مسئله عاطفی، به عنوان یک گزینه احساسی، پیشنهادات عاطفی رو برای شما خواهد داشت. بدونید این فرد ممکنه اون چهره یا اون استایل یا اون فردی که همیشه توی ذهنتون بوده نباشه، ولی در ازا در درونش آدمی هست که خیلی خیلی میشه روش حساب کرد. جزء آدم‌هایی هست که شاید برخلاف خیلی از آدم‌های عاطفی که از دست دادید تو زرد نیست و آدمی که واقعا میشه روی حرفهاش حساب کرد. در مورد یک مسئله کاری، اگر یک آدمی میاد به شما میگه که یک فرد جوانی هست خیلی پر انرژی هست، میاد به شما میگه که آره ول کن این کاری که در حال حاضر داری و اونو کلا رها کن، بیا این کاری که من بهت میگم آغاز کن، اصلا این اشتباه رو انجام ندید. در فضای کاری جدیدی که وسط این برج، حالا از 16 هم هست تا 23 میتونه به شما پیشنهاد بشه، شاید خیلی پیشنهاد خوبی نباشه و شما خیلی زود میفهمید که اون آدم به خاطر اینکه خودش به یه سودی برسه، خودش به یک قدرتی برسه بوده که شما رو از یه جای دیگه آورده بیرون، آورده تو این محیط، نیاز به حضور شما داشته. اما بدونید این فرد قابل اطمینان نیست. وسط این برج تغییرات شغلی انتظارات شما رو نمیتونن برآورده کنن. حالا اگر شما جز افرادی هستید که میخواید کاری رو راه بندازید یا دوست دارید یه چیزی رو ثبت نام کنید، حالا کلاسی هست، دانشگاهی هست، هر چیزی که هست و حمایت کافی رو نداشتید برای راه اندازی کار یا برای این ثبت نام، برای شما حمایت هایی رو از جانب فرد سمبالایی که میتونه یک فرزندی رو قبلا از دست داده باشه، یعنی یک فرزندیش حالا یا مهاجرت کرده فعلا دسترسی بهش نداره یا واقعا آسمانی شده، از سمت چنین فردی حمایت خیلی خیلی بزرگی رو دارید، یک سپورت و یک پشتیبانی رو دارید. این فردی که ریش و محاسن جوگندمی داره اما سرش خلوت، موهای کمی داره، میتونه خیلی خیلی به شما کمک کننده باشه کاری رو راه بندازید، فعالیتی رو آغاز کنید. اما بریم به سراغ برگه هایی که مربوط به پایان این برج شما هستن یا کاری که اگر پایان این برج انجام بدید در آینده تاثیرگذار هست. اول از همه اگر یک گزینه عاطفی مثل کراشی هست تو زندگی شما و شما میخواید برید به سمتش، بدونید یک مشکل خانوادگی بر این آدم الان به وجود اومده که اصلا جواب شما رو یه طوری ممکنه بده آخر این برج اگه میخواید برید به سمتش، جواب شما رو یه جوری میده که اصلا شما با خودتون میگید که مگه این آدم اصلا خوشش نمیومد، آمار نمیداد، چراغ سبز نشون نداد. بدونید به خاطر مشکلاتشه. فعلا یا حداقل در پایان برجی که مهر هست به شما پیشنهاد نشده به سمت این آدم برید. صبر کنید، برای این کراشتون فعلا انرژی نگذارید. خودش در وعده آب میاد به سمتتون. وعده بعدی وعده آب هست، یعنی در اسکورپیو در آبان خودش میاد به سمتتون. پس شما خیلی در این زمینه عجله نکنید. در مورد نصیحت‌های شخصیت خانم سمبالایی که خودش جزء متولدین آبه، به خصوص آبان و اسفند، حالا شاید تیر ماهی باشه، ولی بدونید در مورد نصیحت‌هاش خیلی دقت
دقت کنید. این آدم با نصیحتش، حرفش و صحبتش شما رو از یک خطری در یک میهمانی میتونه نجات بده. یعنی یه میهمانی هست، جمعی هست که شما در 6 یا 7 روز پایانی این برج به اون دعوت میشید، ولی براتون خوب نیست. حالا یا یه مشکل قانونی ممکنه به وجود بیاد یا یک بیماری و مریضی هست، فرقی نمیکنه. برای شما نشون داده که بهتر هست به حرف این آدم گوش بدید، به خاطر اینکه اگر گوش ندید برای خودتون دردسر میتونید ایجاد کنید. یک ویش، یک آرزو در 2 روز پایانی این برج میتونه برآورده بشه. اگر برای خرید چیزی هست، اگر برای تهیه منزل هست، ملک هست، برای تهیه یک وسیله نقلیه هست یا تعویض اون هست، انجام شدنش هست، یا اگر شما خریدی رو میخواید انجام بدید، بدونید اگر پایان برج انجامش بدید، چون چیزیه که آرزوش رو دارید داشته باشید یا خیلی بهش علاقمند هستید، پایان این برج این کار رو انجام بدید، برای شما بهتر خواهد بود. اما در مورد یک مسئله‌ای که مربوط به یا مهاجرت یا جابجایی هست، احتمال این وجود داره که یا خبرهای جدید مهاجرتی به شما برسه، یا یک آدمی به شما بگه که اگر تو کاری که من میگم بکنی، من تا وعده 12 یعنی تا اسفند، تا پاییزس تو رو به یک مهاجرت میرسونم. یا اگر میخواید کاری رو آغاز کنید برای مهاجرت، بدونید در وعده 12 نتیجهش رو میگیرید. پس چند روز پایانی که برای این برج هست رو اینطور نشون داده. مهمترین مسئله‌ای که باید انجام بدید برای مهاجرت اینه: شما یک کاری رو انجام ندادید، از یک یادگیری، از یک مهارتی یا یک امتحانی هست، این امتحانه رو انجامش ندادید که مدرکش رو و نمره خوبش رو بگیرید. اون آدم هم همین رو به شما میگه، بهتون میگه کافیه همین یادگیری رو، همین امتحانه رو بری و انجامش بدی تا اینکه من بتونم تا پایان سال تو رو منتقل کنم به شهر دیگه، کشور دیگری، برای یک مهاجرتی، برای یک تغییر بزرگی. و کلا هم از برگه هایی هست که اگر در کاری سرمایه گذاری کنید، از پایان این برج در وعده 12 به چنان قدرتی شما رو میرسونه که یکی از حاجت ها و یا آرزوهای شما میتونه برآورده بشه. خود این برگه نشون دهنده بیماری و یا مریضی شخصیت خانومی هست که خودش میتونه حدود سنی بالای 60 رو داشته باشه. و البته چون در کنار اتفاقات خوب دیده شده، مریضی و بیماری که برای این فرد خانوم هست یا مادر هست یا خاله هست یا مادر بزرگ هست، کسی هست که شما دوستش دارید و همچین شخصیتی رو داره و یک مریضی داشته، تا پایان این برج اگر کارهایی که پزشک گفته و پیگیری ها انجام بشن، بدونید میتونه باعث درمان بشه. پس خبر درمانی هست که پیش رو هست برای این عضو از خانواده یا این فردی که خیلی بهش علاقمند هستید. اما بریم به سراغ برگه‌ای که در مورد شانس شما هست. کارت بسیار خوب و قوی رو داریم و برگه‌ای که از چالش هست. کارت قوی که از شانس می‌بینیم یعنی شما به هر چیزی در این برج خودتون، نه به واسطه دیگرانی که وسط برج گفته شد اخطار هست، کاری رو کنار نگذارید، به واسطه قدرت‌های درونی خودتون به هر کاری که دست بزنید درش موفق هستید. اگه یه امتحانی دارید، اگه از الان شروع کنید، میتونید ظرف 1 ماه یا 1 فصل درش موفق بشید. اگر میخواید یک چیزی رو یاد بگیرید، بدونید شما هستید که بین دیگران میدرخشید. اگر میخواید یک کار و کاسبی رو راه بندازید، این شما هستید که از این کار و کاسبی ممکنه درآمد بیشتری نسبت به بقیه داشته باشید. و کلا هم معمولا این برگه هر 4 تا عنصر رو در دست شما نشون داده. هم عنصر باد رو، هم آب رو، هم آتش رو، هم خاک رو در دست دارید. یعنی به هر آنچه که دست بزنید میتونید برای خودتون قدرت ایجاد کنید. روزهای 1، 11 و یا 21 هست. پس بدونید که خیلی قدرت درون شما زیاد هست. به حدسیات خودتون اطمینان کنید، به غریزه خودتون اعتماد کنید. مهارت و هنر شما هست که میتونه خودتون رو کارفرمای خودتون بکنه. این جریانات هست. توانمندی در یادگیری ها و یا در چرخه یادگیری هم قرار گرفتن هست. اما در مورد ایده های کاری هم هست. اگر ایده کاری دارید در یک محیطی بازگو کنید، انگار اون را قبول میکنن و به نفع شماست. در روزهای 5، 15 و 25 سعی کنید کلکل در محیط کار نداشته باشید یا با اقوام و اعضای خانواده دورتر کلکل نکنید. مثلا اگه برای شما میخوان یک حریمی رو مثلا تعیین کنن که اصلا بهشون ربطی نداره، باهاشون کلکل نکنید. این کلکل هم انرژی خود شما رو پایین میاره، باعث بدشانسی میشه، هم یک سلسله دعواهای خانوادگی رو راه میندازه که مشکلات ارث و میراث بعداً خواهید داشت. یعنی این آدم‌ها قدرت دادن یک پولی رو دارن ولی شما توش مشکل ایجاد میکنید. خود برگه هم میگه که توی محیط کار کلکل نکنید، بحث نکنید. کلکل ها رو تبدیل کنید که مثلا باشه، خب شما راست میگی، باشه شما درست میگی، شما خوب ما بد. همین جریان رو در وعده‌های 5، 15، 25 داشته باشید تا از یک معضل بتونید جلوگیری کنید.
اما کارت اوراکل شما میگه که یک سری بدشانسی‌ها یا بدبیاری شما مومنتوم هستن، یعنی اینکه خیلی پایدار نیستن. قرار نیست تو بدشانسی که حالا یه بار اتفاق افتاد زندگی شما توش خلاصه بشه. قرار نیست یه بار یه کاری رو انجام بدید به نتیجه نرسید همه کارهای شما اینطور باشه. این برگه داره میگه که سعی کنید شکست‌ها، ناراحتی‌ها و یا ترس‌ها و فوبیاها رو این برج بگذارید کنار، به خاطر اینکه یک شروع تازه‌ای رو از لایف استایل جدید میتونید داشته باشید. یا اگر یک آدمی که یک بار خودش روز متولدین آب به طور مثال بود و قبلا شما رو اذیت کرد، بدونید که الان قرار نیست بقیه متولدین آب برای شما بد باشن و همه رو نمیشه به یکیش دونست. اما در مورد این برگه بدونید در روابط خانوادگی شما پیچیدگی های وجود دارن، به خصوص زمانی که ماه کامل در این برج اتفاق میفته. برید ببینید در چه روزی ماه کامل هست و بدونید در مورد مسائل ازدواجی شما، یعنی اگر شما در نامزدی هستید، در عقدی هستید، در تعهدی هستید، مسائل و مشکلاتی به وجود میاد که خیلی ناگهانیه و یه دفعه خیلی ممکنه شدت بگیره. پس مراقب باشید قبل از اینکه این اتفاق بیفته در ماه کامل. حتما خونسرد باشید، حتما آروم باشید، چون قدرت دست شماست. شما این ماه میتونید خیلی چیزا رو کنترل کنید. برای شما عزیزان مهربانان مردادی، برای این برج مهر بوده.